درود بر شما، درود بر شما. خوش اومدید، خیلی خیلی خوش اومدید. چله شب لایو چله رو دیگه بیخیال. لایو چله رو که اومدیم بچه. این لایو پرسش و پاسخه. هر سوالی دارید اینجا میتونید بپرسید و یه دونه هم شیخ امین میخوایم باز کنیم بچه ها، ببینیم شیخ امین چی داره بهمون بگه امشب. این لایو دلیه، لایو دلی. درود درود، خوش اومدید خوش اومدید خوش اومدید. به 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 به، چه خبرها؟ خوشگل پسرا، خوشگل دخترا، خوش اومدید به لایو خودتون. لایو قبلی داشتیم راجع به علم و دانش صحبت میکردیم. میگفتیم که آقا دانش یعنی تئوری یاد گرفتن، یعنی کتاب خوندن، و علم یعنی عمل کردن. دانششو داشتن یعنی تو فقط اینجا داری، علمشو داشتن یعنی تو اینجا داری. و دانش تاریکیه بچه ها، علم نوره. نه اینو میدونستید دانش تاریکی، علم نوره؟ و نور و تاریکی با هم کار میکنن دیگه. علم و دانش شما باید داشته باشی، هم دانشش رو داشته باشی هم علمش رو داشته باشی. الان جهان اکثرا با دانش داره کار میشه، با عمل یه سریا، با دانش یه سری. یعنی یه سری قدرت ذهنشون خیلی قویه، همه رو تو مرحله خواب نگه داشتن و با علم پایین اونها دارن کاراشون رو انجام میدن. بهش میگن نظام، سامانه نظام بردهداری. بردهداری اینجوری انجام میشه. حالا بگذاریم. سوالی چیزی دارید بچه ها میتونید بپرسید. هر سوالی در رابطه با مسائل خودشناسی و این داستان ها. نکات ریز لایو ها رو بچه ها بگیرید دیگه از این آسونتر، از این واضحتر شما باید یه ذره خودتون تلاش بکنید دیگه. یه ذره با خودتون تلاش بکنید. و اینکه بچه ها خیلی ها میبینید تو مسیر بیداری و آگاهی گیر افتادن، به خاطر اینه که مثلا طرف میگه من 15 سال تو مسیر آگاهی و بیداری هم. شما فقط دانششو داری، فقط رفتی کسب کردی اینو، کتاب فقط دانشی اینجاست و عمل نیاوردی. 15 سال تو مسیر آگاهی هستی، 15 سال داری مولانا و 15 سال داری انواع کتابای مراقبه و مدیتیشن و چه میدونم اینو این ور اون ور میخونی. پس چرا من بیدار نمیشم؟ پس من کی قراره بیدار بشم؟ پس من کی قراره آگاه بشم؟ چرا؟ چون تو اصلا به عمل نرسوندی کارتو، علمش رو نداری، دانشش رو فقط کسب کردی. آره عزیزم، فرکانس ها با هم دیگه فرق میکنه. دانش مال ذهنه. شما میری با کسایی که دانششو دارن ارتباط برقرار میکنی، دانش به تو میدن. دانش کارش چیه؟ دانش کارش اینه که دانش دیگه، تئوریه دیگه، توهمه. ولی علم چیه؟ علم عمله. این سیاره با عملی انجام بشه. مثالش هم گفتیم، یه دونه مکانیک مثلا از بچگی توی مکانیکی کار کرده، تمام موتور ماشین و سیستم برق ماشین و صافکاری و هم کل ماشین رو میشناسه. یک شخصی فقط رفته مثلا دانشگاه، مثلا راجع به موتور ماشین دانشی کتابی خونده. بعد این دوتا روبروی هم قرار میگیرن. اونی که درسشو خونده تئوری همه رو بلده، بعد بهش یه دونه آچر میدی بلد نیست یه دونه پیچ باز کنه. بعد میگه آقا به موقعی که مثلا میخوای موتور ماشین رو باز کن یا موتور ماشین رو اوکی کن، پیچ گوشتی هم برعکس دستش میگیره. ولی اونی که علم کارو همه رو بلده چی؟ اون مثلا این بیداری، آگاهی و این کالبد انسان هم همینه بچه ها.
اونایی که علمش رو دارن با اونایی که دانش رو دارن زمین تا آسمون فراشه. بالاترین میزان آگاهی همونه دوست عزیز، یعنی بالاترین از اون نداریم ما دیگه. مثلا یکی میگن خیلی دیگه آگاه و اینا، آگاه به چی میشه؟ آگاه به نفهم بودن میشه. بچه‌ها این لایو هم میشه گفت یه جورایی لایو 40 شب 34، ولی خب ما لایو 40 رو اومدیم، این لایو همجوری دلی لایو خودمون. لایوها رو بچه‌ها ما تو یوتیوب میذاریم، بریم تو یوتیوب اونجا نگاه کنید. کسانی که تبادل انرژی نمی‌کنید حداقل برید تو یوتیوب تا براتون کار بکنه لایوها، انرژیش جاری بشه درون بدنتون. متشکرم، عالی ام، فوق العاده ام، شکر حضورت. سوال بچه‌ها، سوال دارید بپرسید، الان وقت سوال پرسیدنه. دایرکت به هیچ عنوان بچه‌ها سوال نپرسید خواهشاً. دایرکت فقط برای بچهای پیج 2 بچه‌ها. شمایی که پیج 2 ثبت نام نکردی به هیچ عنوان دایرکت سوال نپرس. چرا؟ چون میای اونجا سوالت جواب داده میشه، بهت انرژی داده میشه، تبادل انرژی بلد نیستی، مجبوری با قضاوت کردن انرژی رو پس بدی و من اصلا حوصله اینو ندارم بخیر قضاوت کنی. میای انرژی منو میخوری، این دیگه مثلا بیام تو بود دوگان، میای انرژی منو میخوری شما، خب تبادل انرژی هم نمی کنی، جهان این انرژی رو ازت پس میگیره. چجوری؟ با قضاوت کردنم. پس دیوونم مگه بخوام سوال جوابتون رو بدم، جواب سوالتون رو بدم؟ نه معکوس صحبت کنیم. پس خواهشاً دایرکت سوال دارید نپرسید. الان لایو اومدیم اینجا، سوالی چیزی دارید بپرسید. آن چیز نه مشکلی نداره، با هم دیگه عشق کنید دیگه. چطور انرژی سیو میشه؟ ببینید از ما 3 حالت انرژی داریم: انرژی حیاتی، انرژی سطحی و انرژی پرانا. انرژی سطحی چیه؟ این مواد غذایی که شما داری دریافت میکنی انرژی بهت میده. پرانا چیه؟ پرانا از همین تنفسی که شما داری میگیری. انرژی حیاتی چیه؟ انرژی حیاتی انرژی وجودی شماست. موضوع لایو دلیه، درود بر تو. خب برای سیو انرژی شما باید انرژی حیاتیتون رو سیو کنید. انرژی پرانا با استفاده از تنفس و خواب جذب میشه. انرژی سطحی با خوردن غذا اینا داستان، اینا مصرفی می، اینا هم مصرف میشه. انرژی حیاتیتون رو شما باید نگه دارید. انرژی حیاتیتون چیه؟ انرژی حیاتی ربط به کارماها و درساتون داره. شما هر موقع درساتون پاس میکنید انرژی حیاتی ذخیره میکنید. چیزایی که انرژی حیاتی رو نابود میکنه بچه‌ها قرض گرفتن و پول قرض دادنه، نبخشیدن. شما به شناخت انرژی ها بدونی چند مدل ما انرژی داریم و چه حالتهای انرژی هست و چگونه ما اینا رو سیو کنیم. انرژی فقط انرژی هسته‌ای. آره دی. انرژی حیاتی که راجبش صحبت میشه همون انرژی هسته‌ای داخل بدنتون بچه‌ها. انرژی هسته‌ای داخل بدنتون همون انرژی حیاتیه. شما زمانی که درساتون رو پاس میکنید این انرژی هسته‌ای درون چاکرای ریشتون که خاک زمینه که خود شما هستید، هسته شما هستید، این هسته میشکنه و انرژی هسته‌ای همون کندالینیتون آزاد میشه. بوم، سر از خاک در میاری.
بهش میگن فعالسازی کاندالینی یا انرژی حیاتی، که هم باید دانشش رو داشته باشی، هم باید علمش رو داشته باشی برای فعال سازیش. چی کار باید بکنی که انرژی حیاتی ذخیره کنی؟ حالا به یکی دو تا مورد اشاره شد. انرژی هسته‌ای درون بدن شماست. تو چاکرای شما، تو چاکرای ریشتون، تو دنبالیچتونید حقیقت وجودی. روح شما وقتی تو رحم مادرتون 3 ماه هستید میاد میره تو اصلا خیلی باحال لایو ها. یه ذره سطح آگاهی رو میبری بالا، سریعا تعداد نفرات لایو میاد پایین. یه ذره سطح مثلا آگاهی لایو میاری، من سطح چیزی وجود نداره. مثال میخوام بگم، یه ذره مثلا چقدر خفن این جهان هستی، یعنی هر چقدر چرت و پرت آدم صحبت میکنه تعداد نفرات میره بالاتر، هر چقدر عمیق‌تر صحبت میکنه تعداد نفرات میاد پایین‌تر. خیلی جالبه. نه ازم هیچ ایرادی ندارم، مورد ندارم. آره دیگه. پس چی شد انرژی حیاتی؟ آره اونم میشه دیگه. تا 1 و 2 تقریبا توی یه مایه هستن. زمین و جسم دیگه. درود بر تو دوست عزیز، خوش اومدی. یه کاسه تبتیمون نشه. اتفاقا لایو قبلی برای یکی از بچه ها کاسه تبتی رو زدیم به خاطر یه داستانی. این اینستاگرام گفت آقا این لایو تو ما داستان میکنیم، ولی خب الان برات عزیزم کاسه تبتی هم میزنم. اجازه بده من اینو. خب کاسه تبتی برات بزنم اکتیو شی ها. بچه ها کاسه تبتی از 7 فلز ساخته شده و مربوط به 7 چاکرا میشه و تو تبت بهش میگن کاسه سخنگو. برای پاکسازی، متعادلسازی و فعالسازی 7 چاکرا خیلی مناسبه و شما زمانی که تمرکزتون به هم بخوره، یا بخوای تمرکزت به هم بخوره، تمرکزت به هم نمیخوره، این کده. ولی اگه نخوای تمرکزت به هم بخوره، بازم البته تا زمانی که تمرکزتون اوکی این صداش اوکیه ها، ولی یه ذره تمرکزتون به هم بخوره این صدا رو میده. ها این صدا رو میده. خیلی برای کنترل تو لحظه حال بودن و تمرکز عالیه. دیگه صحبت نمی کنیم، یه چند دقیقه بزنیم عشق کنیم، اکتیو بشیم برای اون دوست عزیزمون که درخواست کرده بود. عالی عالی، تایم کارماسوزیه دیگه. عالیه عالی. نه برای اون دوستمون که درخواست کاسه تبتی کرده بود. شکر حضورت، ممنونم. شکر حضورتون، شکر حضورتون. خب خدا رو شکر، خدا رو بی نهایت شکر.
بچه ها یه دونه شیخ امیر میخواستیم باز کنیم، یه دونه شیخ امیر باز کنیم و به ادامه زندگیمون بپردازیم. ببینیم امشب شیخ امیر چی برامون داره و چه صحبتی برامون داره. نکته این از البته لایو چله شب 34 ما اومدیم، این لایو دلیه ولی خب میتونیم بگیم همون، چون این سیو میشه، اون یکی سیو نمیشه، اون یکی میره تو یوتیوب. اونو حتما ببینید، خیلی لایو خفنی بود که اینستا کلا قطعش کرد. باز میکنیم. دقیقاً ربط به همون، الان یه دونه شعر اومده دقیقاً ربط به همون دانش و علمی داشت که راجبش صحبت کردیم. میگه بدون تحقیق در مفهوم کلام دانستن اصل مطلب با یکدیگران مباحثه و مکالمه و جهر و بحث میکنید. درس نخوانده و رنج استاد نکشیده ادعای مقبولی خط دارید. در مورد ناپختگی یکدیگر صحبت میکنید و علت را نمیدانید. در راه ارشاد پیر و دلیل هیچ گونه زحمتی نکشیده اید، ولی در عوض ادعای داشتن کردار پاک و عمل صالح مینمایید. کردار خوبی انجام ندادید و بر خود میبالید و میلافید. همون داستان دانش. شما باید بود گفتیم خیلی ها تو مفهوم آگاهی موندن. شما ازم فقط دانش، هیچ کردار یعنی عمل، هیچ عملی نداشتی شما. بعد ادعای مثلا بیدار بودن و مثلا دنبال میگی چرا بیدار نمیشم. میگه بدون خدمت و تحصیل ادعا میکنید که اولیایید. مانند مرغ‌های شب کور و پرنده های بیمقدار وزوز میکنید. عشق ریختن به جمع ندارید ولی ادعا دارید که با ساز و ذکرهای حقانی مشتاقید. شیخ امیرم اینجا بهمون گفت که بچه چی؟ فقط دانشش نیست، باید علمشو داشته باشی، باید عملم داشته باشی. شیخ امیر یه دونه شعر دیگه مهربون باش با همون. میگه شاگرد و تعلیم گیرنده شرط و اقرار جبرئیل هستم، سازنده 7 طبق آسمان و 1 طبق زمین که دام آدمی است می باشم. شاگرد و خدمتکار و ارادتمند یکتای یگانه بودم و در جمع ازلی با گردن کجی و خضوع و خشوع تسلیم بودم. گاه در تجلی نور خدایی بوده و گاهی از پرتو پیر بهره‌مند و روشن بودم. خلاصه ذات حق در ضمیرم نقش بسته است. سلطان محمود وار که معبود ایاز بودم و ایاز معشوق مورد عنایت بوده است. حکیم دردهای بسیار و در لباسهای گوناگون حتی قلاش‌ها بودم. راه ورای عجیب و غریب پادشاه بت‌تراش بودم. در مصاف حق علیه باطل مانند ببر و شیر هستم و امیر و فرمانده تمام وزیران هستم. به به، الهی شکر. ناماسته بچه ها، در عشق و صلح پروردگار باشید. لایو امشبمون هم تموم شد.